سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای این دنیا که هستید حالتون خوب باشه. به کانال یوتیوب من خوش اومدید. من شقایق هستم و امروز تو این ویدیو میخوام یه غذای اصیل و خوشمزه شمالی رو براتون درست کنم. حتما تا آخر ویدیو همراه من باشید. بریم به مراحل درست کردن. میخوام سیر قلیه درست کنم. سیر قلیه یکی از غذاهای اصیل و خیلی قدیمی گیلانی هاست که با برگ سیر تهیه میشه. برای درست کردن این غذا احتیاج به چند تا تیکه مرغ داریم، احتیاج برگ سیر داریم که من از قبل برگ سیر رو شستم، خورد کردم و الان آماده است. لبه که بهتر لب برم از یک شب جلو ترخیص کنیم، آب نارنجی یا آب لیمو، چند تا دونه تخم مرغ و ادویه‌ای که از زردچوبه و نمک و فلفل و یه مقدار زعفرونه و همینطور یه دونه پیاز کوچیک که باید خیلی ریز خوردش کنیم. راجع به برگ سیر من خودم یه ویدیوی کوچیک آماده کردم از درست کردن برگ سیر. خودم سیرا رو توی گلدون کوچیک کاشتم و ازشون برگ سیر تهیه کردم. اما این برگ سیرایی که میبینید من از خیلی قبل از یکی از دوستانم که باغ داشت و تو باغ کاشته بود این برگ سیرا رو گرفتم. ولی برگ سیرایی که خودم کاشتم و گفتم ویدیوشو میخوام براتون بذارم خیلی ریز شده که من الان از جلو دوربینو میارم بهتون نشون میدم که اگه شما دوست داشتید خودتون تو خونه یا تو حیاتتون اگه باغچه دارید حتما سیرا رو بکارید و باهاش برای خودتون برگ سیر تهیه کنید. برای اینکه راحت‌تر خورد بشه حتما از قبل بشورید و بذارید آبش خوب خوش بشه. این همون برگ سیریه که من خودم تو گلدون کاشتم. ببینید چقدر ریزه، ولی این برگ سیریه که از نزدیک بیارم ببینید این برگ سیریه که تو باغ کاشته شده و درشتره. خب تو مرحله اول ما برگ سیرایی که داشتیم و اجازه میدیم اول مایتابمون گرم بشه. وقتی حسابی گرم شد برگ سیرا رو اضافه میکنیم. اول خیلی آروم اجازه میدیم تا با حرارت این آب برگ سیر گرفته بشه. خب ما برای مزه دار کردن مرغ بهش نمک میزنیم، همینطور زردچوبه. من یه مقدارم زعفرون بهش اضافه میکنم. البته اگه تو دستتون زعفرون نبود هیچ احتیاجی نیست. قدیمی ها همیشه همون زردچوبه رو استفاده میکردن، ولی خب الان یکم هم خوشتر میشه و هم زمانی که مرغ رو سرخ میکنیم خوشمزهش میکنه. خب حسابی این زعفرون رو به همه جای مرغ میمالیم. خب الان که مرغ رو مزه دار کردیم بریم تا سرخش کنیم. خب الان یه مقدار روغن میریزم و میخوام مرغ رو سرخ کنم. خب همینطور که مرغامون داره سرخ میشه تقریبا آب برگ سیرام داره خوش میشه و یکم دیگه من بهش روغن رو اضافه میکنم. من توی این فاصله گلای خوشگلی که امروز گرفتم بهتون نشون بدم. یعنی من عاشق گلم. خب همینطور که میبینید الان آماده است. همین مقدار کافیه، چون اگه خیلی بدون روغن بخوایم اینو سرخ کنیم رنگش عوض میشه و تیره میشه. پس الان من روغنش رو اضافه میکنم و باز با حرارت کم سرخش میکنم. روغن زیادی هم احتیاج نداره. بهش یه مقدار زردچوبه اضافه میکنیم و
هم میزنیم. البته همونطور که گفتم حتما باید با حرارت کم این برگ سیرا سرخ بشه. این مرغمون آماده شد و من باید مرغا رو از مایتابه بردارم. این که من مرغا رو سرخ کردم هم باعث میشه که مرغا توی خورش وا نره و همین که خیلی خوشمزه ترش میکنه. قدیمی ها این خورش رو طوری درست میکردن که اصلا مرغ رو سرخ نمیکردن، همینطور مستقیم مرغ رو آبپز میکردن و لپه رو بهش اضافه میکردن. ولی خب به مرور زمان اینطوری خیلی خوشمزه تر شد دیگه و من خودم همیشه ترجیح میدم مرغ اول خوب سرخ کنم تا همینطوری مستقیم بریزم توی خورش. الان تو همون مایتابه یه دونه پیاز کوچیکی که داشتیم و من رندی ریز کردم. من اصلا به این غذا پیاز اضافه نمی کنم. من صرفا برای اینکه لپمون یه بوی خوبی بگیره و همینطور طعم مرغم خوشمزه تر بشه این پیاز رو بهش اضافه کردم که رنگ پیاز طلایی شد. لپایی که شستیم و از قبل تیز کردیم و بهش اضافه میکنیم و یه تفت کوچیک بهش میدیم. من مقدار مواد اولیه رو حتما زیر همین ویدیو براتون می‌نویسم. الان لپمونم آماده است. اگه شما لپتون دیرپزه حتما حواستون باشه که لپه رو جدا بپزید. ولی خب این لپه‌های من دیرپز نیستش خوشبختانه و خیلی زود همراه همین مرغ میپزه. خب مرغ رو بهش اضافه میکنم. شما هم همیشه به مرغ یا گوشتی که میپزید و گرمه آب جوش اضافه کنید. خب من الان مقدار آبش هم بهتون میگم. اصلا این خورش نباید آبش زیاد باشه. الان درش رو میذارم و اجازه میدم این مرغمون حدودا 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم بپزه. خب همونطور که دارید میبینید هر چقدر که سرخ میشه حجم این برگ سیرام داره کمتر میشه. سیرای ما کاملا سرخ شده. ببینید به این شکل کاملا دوندون شده. همین مقدار کافی. اگه بیشتر از این سرخ بشه تلخ میشه. زیرشو خاموش میکنم و اجازه میدم تا مرغ و لپه کاملا بپزه. زمانی که مرغ و لپمون آماده شد بهتون میام نشون میدم که چجوری باید این برگ سیرا رو بهش اضافه کنیم. الان تقریبا مرغمون آماده است. لپام همینطور پخته و زمانش رسیده که من برگای سیری که سرخ کرده بودم به خورشتمون اضافه کنم. من نصف این برگ سیرا رو به همین شکل اضافه میکنم و نصف دیگرش رو میخوام همراه تخم مرغ سرخ کنم و بهش اضافه کنم. خب من الان درش رو میذارم. اجازه میدم یه رو به دیگه هم با این برگ سیرا بپزه. برگ سیرا روشن کردم که این مقدار گرم بشه. 3 تا تخم مرغ رو یه ظرف جادوگونه شکوندم و میخوام الان همراه این برگ سیرا سرخ کنم. مرغ رو برگ سیرا اضافه میکنم و خوب هم میزنم. الان تخم مرغم آماده است که به خورشتمون اضافه کنیم. تو این مرحله قبل از اینکه تخم مرغ رو اضافه کنیم آب لیمو یا آب نارنجی که داشتیم بستگی به ذائقه خودتون، حتی آب پوره هم میتونید اضافه کنید و این خورشت رو ترش کنید. اضافه میکنیم، یه مقدار هم میزنیم و تخم مرغامون رو بهش اضافه کنیم. این مرحله دیگه احتیاج زیاد هم بزنیم، همین مقدار کافیه. درشون میذاریم و اجازه میدیم تا یه رو به دیگه هم بپزه. خب دوستای عزیزم همینطور که دارید میبینید سیر قیلی خوشمزه و خوش عطر و بوی ما آماده شد.
بهتون پیشنهاد میکنم حتما این خورشت خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگه ویدیوی من دوست داشتید لطفا از من حمایت کنید. لایک و کامنت شما به من کلی انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. هر سوالی داشتید تو کامنت از من بپرسید، من با عشق تک تک کامنت های شما جواب میدم. حتی اگه دیر جواب بدم کامنت های شما رو میخونم و از خوندنش کلی لذت میبرم. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید.